أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه گذشته تقسیم اموال غنیمت حنین ذکر شده بود. در این باره جزئیات بیشتری نیز وجود دارد، چنانکه پیشتر بیان شد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اموال غنیمت را تقسیم فرمودند و مجاهدین را نیز سهمشان عطا کردند، اما آنچه خمس بود تقریبا همه را برای تألیف قلوب در میان سروران قریش و دیگر سران عرب تقسیم فرمودند، به گونه‌ای که به کسی 100 شتر دادند و به کسی 50 شتر. این بخشش فراوان به دیگران سبب شد که برخی از جوانان انصار آن را نامهربانی تلقی کنند و چنین پنداشتند که به سبب خدمات و محبتشان به رسول خدا آنان نسبت به دیگران سزاوارتر بودند. پس شروع کردند به گفتن این سخن که یغفر الله لرسول الله یعطی قریشا و یدعنا و سیوفنا تقطر من دمائهم، یعنی خداوند رسول خدا را بیامرزد، ایشان قریش را بهره‌مند می‌سازند و ما را رها می‌کنند، در حالی که از شمشیرهای ما هنوز خون دشمنانمان می‌چکد. همچنین یکی از آنان چنین گفت که هنگامی که شرایط سخت و دشوار باشد ما را فرا می‌خوانند، اما هنگامی که اموال غنیمت تقسیم شود آن را به دیگران می‌دهند. وقتی این سخن به گوش پیامبر اکرم رسید، ایشان رئیس انصار یعنی حضرت سعد بن عباده را فرا خواندند. برخی به این باور بودند که خود حضرت سعد بودند که این سخنان را به پیامبر اکرم رساندند. پیامبر اکرم از او پرسیدند فأین انت من ذلك یا سعد، یعنی ای سعد نظر تو در این باره چیست؟ حضرت سعد عرض کرد یا رسول الله، من نیز فردی از قوم خود هستم، این سخن میتواند بر من نیز اثر گذارد. لذا پیامبر اکرم به سعد فرمودند که همه انصار را گرد آورد. همه در یک خیمه جمع شدند، برخی مهاجرین نیز همراه شدند، اما پیامبر اکرم فرمودند من تنها انصار را فرخواندم و مهاجرین را بازگرداندند. سپس پیامبر اکرم انصار را مخاطب ساخته و فرمود ای جماعت انصار، این چه سخنی است که از جانب شما به من رسیده است؟ بر این سخن رسول خدا افراد خردمند انصار گفتند یا رسول الله، هیچ از افراد دانای ما چنین سخنی نگفتند، بلکه برخی جوانان احساساتی چنین گفتند که خداوند رسول را بیامرزد، ایشان قریش را بهره‌مند می‌سازند و ما را از عطای ایشان محروم مانده ایم، در حالی که از شمشیرهای ما هنوز خون دشمنانمان می‌چکد. پیامبر اکرم با اشاره به احسانات و نعمت‌هایی که بر انصار ارزانی داشته بودند خطاب به آنان گفتند ای انصار، آیا هنگامی که من به سوی شما آمدم شما را گمراه نیافتم و خداوند به وسیله من شما را هدایت داد و شما قومی پراکنده و دشمنی دیگر بودید و خداوند به وسیله من میان شما الفت و محبت قرار داد و شما فقیر و نیازمند بودید و خداوند به سبب من شما را بی‌نیاز و توانگر ساخت. هرگاه رسول خدا سخنی می‌فرمودند انصار
پاسخ میدادند الله و رسوله آمن، یعنی این همه احسان خدا و رسول اوست. وقتی پیامبر اکرم این پاسخ را از انصار شنیدند فرمودند چرا به من پاسخ نمیدهید؟ آنان گفتند یا رسول الله ما چه پاسخی دهیم؟ پیامبر فرمودند اگر بخواهید میتوانید چنین پاسخی دهید و راست خواهید گفت و سخن شما تصدیق خواهد شد. میتوانید بگویید یا رسول الله شما نزد ما آمدید در حالی که تکذیب شده بودید و مردم شما را دروغگو می‌خواندند، اما ما شما را تصدیق کردیم. شما بیاور و بیمددکار بودید و مردم شما را رها کرده بودند، اما ما شما را یاری دادیم. آنان شما را از شهرشان بیرون کردند، اما ما به شما پناه دادیم. شما خانوادی پرجمعیت داشتید و ما غمخواری شما کردیم. وقتی رسول خدا این سخن را فرمودند هیچ یک از انصار سخنی نگفت. همه سر به زیر انداخته سخن آن حضرت را میشنیدند و شرمنده بودند. سپس پیامبر اکرم به انصار توضیح دادند که چرا با قریش چنین رفتاری کردند. فرمودند شما پیشتر اسلام را پذیرفته بودید و ایمان در دلهای شما راسخ شده بود، اما بیشتر قریش در فتح مکه تازه مسلمان شده بودند، بلکه بسیاری هنوز به اسلام وابسته نشده بودند و این تازه مسلمانان نسبت به مؤمنان قدیم بیشتر سزاوار صله رحم و انعام و اکرام بودند تا اسلام در دلهایشان جای گیرد. و قریش به سبب جنگ‌های بسیار زیان‌های فراوان دیده بودند. پس مقصود من این بود که دلهایشان را به دست آورم تا به طور کامل در دایره اسلام و ایمان داخل شوند. سپس فرمودند آیا خوشنود نیستید که مردم گوسفند و شتر با خود به خانه‌هایشان ببرند و شما رسول خدا را با خود ببرید؟ به خدا سوگند نعمتی که شما با خود میبرید بسیار برتر است از آنچه آنان میبرند. پیامبر فرمودند اگر مردم در دره یا گذرگاهی روند و انصار در دره یا گذرگاه دیگر روند، من نیز همراه انصار رفتن را دوست دارم، یعنی من در گروه انصار خواهم بود. سپس فرمودند مردم چون جامعه بیرونی من هستند و انصار جامعه درونی منند، یعنی لباسی که به بدن چسبیده است. سپس فرمودند ای انصار پس از من خواهید دید که دیگران بر شما ترجیح داده می شوند، اما شما صبر کنید تا در حوض کوثر با من دیدار کنید، یعنی در روز قیامت دیدار خواهد شد و سروری به شما خواهد رسید. در پایان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای انصار دعا کردند و فرمودند ای خداوند بر انصار رحم فرما، بر فرزندان انصار رحم فرما و بر نسل‌های آینده انصار نیز رحم فرما. راوی میگوید پیامبر این سخنان را فرمودند و انصار پیوسته میگریستند تا آنجا که ریش‌هایشان از اشک تر شد و پیوسته میگفتند رضینا برسول الله قسما و حظا، یعنی ما به تقسیم رسول خدا و سهم خود از دل و جان راضی هستیم. گاهی سخنی که از روی بی‌توجهی گفته می شود نتایجی بسیار دوررس دارد. هرچند که بعضی از جوانان انصار نسبت به تقصیر پیامبر ناخشنودی نشان دادند و همه چنین نکردند، با این حال این سخن چند ناراحت کننده برای خداوند و رسول خدا بود که انصار تا پایان دنیا ناگزیر از پیامد آن شدند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه با ذکر این واقعه می‌فرمایند هنگامی که پیامبر مکه را فتح کردند مردم مکه نزد ایشان آمدند، مردمی که نگاهشان به سبب آنکه هنوز به ایمان به طور کامل آشنا نشده بودند همچنان به دنیا دوخته بود. پس از آن در یکی از جنگ‌ها اموالی به دست مسلمانان افتاد. پیامبر اکرم آن اموال را در میان همان مردم تقسیم فرمودند. یکی از جوانان انصار در مجلسی گفت از شمشیرهای ما هنوز خون دشمنانمان میچکد و رسول خدا اموال را به خویشاوندان خود بخشیده است. وقتی این سخن به پیامبر اکرم رسید بزرگان انصار آن را فراخواندند. و پرسیدند چه این سخنی به من رسیده است.
انصار گریستند و گفتند این سخن را فردی نادان گفته است. پیامبر فرمودند نه ای انصار، شما می توانید چنین بگویید که ما محمد صلی الله علیه و سلم را در زمانی پناه دادیم که هیچ کس او را پناه نمیداد و اهل شهرش او را بیرون کرده بودند. سپس هنگامی خداوند برای او عزت و پیروزی فراهم آورد، او اموال را در میان خویشاوندانش تقسیم کرد. به این سخن انصار فریاد برآوردند و گفتند یا رسول الله، ما هرگز چنین سخنی نمیگوییم. سپس پیامبر فرمودند شما می توانید این سخن را به گونه دیگر نیز بگویید و آن چنین است: آن کسی که خداوند او را برای هدایت تمام دنیا مبعوث کرد از مکه بود، اما خدا او را به مدینه آورد. سپس خداوند به قدرت و توان خویش مکه را برای او فتح کرد. در هنگام مردم مکه می‌پنداشتند که آنچه از آن ایشان است به آنان باز خواهد گشت. اما مکیان گوسفندان بزها را با خود بردند و مدنیان رسول خدا را با خود به شهرشان بردند. سپس پیامبر فرمودند بی تردید این سخن از دهان فردی نادان بیرون آمده است، اما به سبب همین سخن دیگر شما در این دنیا به حکومت نخواهید رسید. پاداش خدمات شما تنها در حوض کوثر به شما داده خواهد شد. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می‌فرمایند بنگرید، تاریخ گواهی می‌دهد که 13 قرن گذشت و قرن 14 در حال سپری است، بلکه اکنون آن هم گذشته است. در این مدت هر قومی به سبب اسلام پادشاه شد، اما هیچ انصاری پادشاه نشد. پس گاهی سخن یک فرد می‌تواند برای تمام یک قوم زیان آور گردد. حضرت مصلح موعود رضی الله تعالی عنه این واقعه را در خطبه خود بیان فرمودند و با ذکر آن جماعت را نصیحت کردند، نصیحتی که امروز نیز همانقدر برای ما اهمیت دارد که در آن زمان داشت. ایشان فرمودند آنان که فداکاری می‌کنند به این نیت که مقامی یا مالی به دست آورند، هرگز به دعوت من یعنی دعوت خلیفه وقت برای فداکاری جلو نیایند، بلکه تنها کسانی بیایند که برای خدا فداکاری می‌کنند. زیرا من خود انسان ضعیف و بیمارم و نمیتوانم بار منت کسی را بر دوش کشم. پس من برای خود چیزی نمیطلبم. هر کس برای خداوند متعال میدهد بدهد، خداوند متعال نیز پاداش او را خواهد داد. باید به خداوند متعال توکل داشت. اگر بخواهد در همین دنیا عطا میکند و اگر بخواهد در آخرت. به هر حال فداکاری که با اخلاص انجام شود هرگز ضایع نمی شود. هیچ کس نمی تواند فداکاری مؤمن را ضایع سازد. پس فداکاری کنندگان آنانند که خدا را در نظر دارند، نه دنیا را. پس همیشه باید در فداکاری و در طلب مقام رضای خداوند متعال را در نظر داشت. تنها در این صورت است که انسان به جوایز حقیقی خداوند متعال دست خواهد یافت. گاهی در سنینی خاص در میان افراد جماعت این اندیشه پدید می آید که ما تجربه فراوان اندوختیم و خدمت بسیار کردیم، پس باید پاداشی دریافت کنیم. اگر چنین پاداشی داده نشود، باید بیندیشید که آیا تنها پاداش دنیوی را می خواهند یا وارث نعمات الهی شدن را. اجتماع انصار الله نیز از امروز آغاز می شود. در این سنین چنین اندیشه‌ای بیشتر به ذهن می آید، زیرا تجربه اندوخته شده است. من به انصار نیز همین می گویم که اگر در دل کسی به سبب تجربه و خدمت چنین اندیشه‌ای پدید آید، آن را کنار بگذارد و در پی رضای خداوند متعال باشد. در این موقعیت ذکر بی‌صبری اعراب بادیه‌نشین نیز آمده است. هنگام تقسیم اموال غنیمت، گروهی از بادیه‌نشینان گرد پیامبر اکرم جمع شدند و خواستار مال شدند. به سبب ازدحام آنان ردای پیامبر اکرم به خارهای درختی گیر کرد و اندکی هجوم و فشار پدید آمد. پیامبر فرمودند ردای مرا به من بازگردانید. سپس به سوی همان درختان پرخار اشاره کرده فرمودند اگر به تعداد خارهای این درختان شتر نزد من بود، همه را میان شما تقسیم می‌کردم و هرگز مرا بخیل، دروغگو یا ترسو نمی‌یافتید. پیامبر اکرم در برابر این بی‌ادبی بادیه‌نشینان آنان را سرزنش نکردند و خشمگین نشدند،
بلکه با لبخند و به بهترین شیوه آنان را تربیت فرمودند و از مال نیز به آنان عطا کردند. حضرت مصلح موعود رضی الله تعالی عنه با ذکر این واقعه می‌فرمایند پس از پایان این جنگ اموالی که از جریمه‌های دشمنان مغلوب و چیزهایی که در میان جنگ رها شده بود گرد آمد، طبق معمول پیامبر اکرم آن اموال را در میان لشکر اسلامی تقسیم کردند، اما در این موقعیت به جای تقسیم آن اموال در میان مسلمانان آن را در میان مردم مکه و اطراف آن تقسیم فرمودند. در دلهای آنان هنوز ایمان پدید نیامده بود، بسیاری همچنان کافر بودند و آنان که مسلمان شده بودند تازه مسلمان بودند. این برایشان امری کاملا تازه بود که قومی اموال خود را در میان دیگران تقسیم کند. اما این تقسیم مال به جای آنکه در دلهایشان نیکی و تقوا پدید آورد، در برخی حرص و طمع را بیشتر کرد. آنان گرد رسول خدا جمع شدند و به خواسته های بیشتر ایشان را آزار دادند تا آنجا که با فشار ایشان را به سوی درختی بردند. یکی از آنان ردای مبارک ایشان را که بر دوششان بود گرفت و چنان پیچاند که نفس پیامبر اکرم بند آمد. پیامبر اکرم فرمودند ای مردم، اگر چیزی بیشتر نزد من بود همان را نیز به شما میدادم. هرگز مرا بخیل و ترسو نخواهید یافت. سپس نزد شتر خود رفتند، مویی از آن کندند و آن را بالا گرفتند و فرمودند ای مردم، من به اموال شما به اندازی این مو نیز نیازی ندارم، جز آن 1/5 که طبق قانون عرب سهم حکومت است و آن 1/5 را نیز برای خود خرج نمی کنم، بلکه همان نیز در کارهای شما صرف می شود. و به یاد داشته باشید که هر کس خیانت کند در روز قیامت به سبب همان خیانت نزد خداوند خوار خواهد شد. مردم میگویند که محمد خواهان پادشاهی بودند. آیا رابطه پادشاهان و رعایا چنین است؟ آیا کسی جرأت دارد که پادشاه را این گونه با فشار ببرد و در گردنش پارچه بیاندازد و او را خفه کند؟ جز رسولان خدا چه کسی میتواند چنین نمونه ای نشان دهد؟ با وجود آنکه پیامبر اکرم همه اموال را در میان فقرا تقسیم می‌کردند، باز همچنین سنگدلانی بودند که تقسیم رسول خدا را تقسیم عادلانه ای نمی‌دانستند. روش عمومی پیامبر در تقسیم اموال غنیمت چنین بود که خمس یعنی 1/5 اموال را جدا می‌کردند و آن را به ثوابدید خود تقسیم یا خرج می‌فرمودند و بقیه اموال را میان شرکت کنندگان جنگ تقسیم می‌کردند، به گونه‌ای که برای پیاده و سواره سهم‌های جداگانه بود. اما در مورد تقسیم اموال غنیمت حنین، هنگامی که برخی از انصار این سؤال اعتراض را مطرح کردند که نبی اکرم به ما چیزی نداده و به دیگران داده است، این پرسش پیش می‌آید که آیا ایشان به شرکت کنندگان جنگ هیچ چیزی نداده بودند یا تنها سهم مقررشان را داده بودند و بقیه اموال را در میان دیگران تقسیم کرده بودند؟ به هر حال تیم تحقیق ما میگوید ما به کتب معتبر و اولیه سیره مراجعه کردیم. در هیچ یک پاسخی صریح به این پرسش داده نشده بود. اما از مطالعه کتاب تاریخ و سیره چنین برمی‌آید که پیامبر به همه شرکت کنندگان سهم مقررشان را داده بودند که برای هر نفر 4 شتر یا 40 بز بود و برای سوارکاران نیز سهمشان داده شد. همچنین اشاره‌ای هست که پیامبر از خمس برای تألیف قلوب به مردم اموال عطا فرمودند، اما احتمال نیز وجود دارد که پیامبر از این اموال غنیمت به کسی چیزی نداده باشند، یعنی برخلاف روش معمول این اموال را میان شرکت کنندگان جنگ تقسیم نکرده و همه را برای تألیف قلوب در میان دیگران تقسیم کرده بودند. این برداشت نیز از کتب مختلف تاریخ و سیره تأیید می شود. از یک اقتباس حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز همین برداشت حاصل می شود، چون که پیشتر بیان شد. ایشان می فرمایند پس از پایان این جنگ ها اموالی که از جریمه های دشمنان مغلوب و چیزهایی که در میدان جنگ رها شده بود گرد آمد، طبق معمول پیامبر آن اموال را در میان لشکر اسلامی تقسیم می کردند، اما در این موقعیت به جای آن اموال را در میان مردم مکه و اطراف آن تقسیم فرمودند.
در احادیث چنین آمده است که در هنگام تقسیم اموال غنیمت یک بادیه‌نشین نزد رسول خدا آمد و گفت ای محمد وعده‌ای که به من داده بودی وفا کنید. پیامبر فرمودند خوشحال باش. آن بادیه‌نشین گفت شما بارها همین را گفتید که خوشحال باش، اما چیزی ندادید، فقط میگویید. این واکنش او بر پیامبر اکرم بسیار ناگوار آمد. ایشان روی مبارک خود را از او برگرداند به سوی ابو موسی اشعری و بلال که در آنجا ایستاده بودند فرمودند او بشارت را نپذیرفت، اکنون شما بپذیرید. آن دو شنیدند و فوراً گفتند یا رسول الله ما پذیرفتیم. سپس پیامبر ظرفی آب خواستند و دست و دهان مبارک خود را با آن شستند. سپس آن آب باقی مانده را به حضرت ابو موسی و حضرت بلال دادند و فرمودند شما هر دو این آب را بنوشید و بر چهره و سینه خود بریزید و خوشحال باشید. پس آنان همان گونه کردند. در اینجا صحنه عجیب و رشک برانگیز از اخلاص ازواج مطهرات و طلب برکت از وجود مبارک پیامبر اکرم نیز دیده می شود. نوشته‌اند که در همان نزدیکی در خیمه ام المؤمنین حضرت ام سلمه رضی الله عنها حضور داشتند. به نظر می رسد که این واقعه در نزدیکی خیمه ایشان رخ داده بود. ایشان از پشت پرده به آن دو صحابی گفتند برای مادرتان نیز یعنی برای من مقداری آب باقی بگذارید. پس آنان مقداری آب در زر باقی گذاشتند و برای حضرت ام سلمه رضی الله عنها فرستادند. روایت است که مردی نزد رسول خدا آمد و گله بزرگی از بزها را دید که میان دو کوه در دره‌ای بود. او گفت ای رسول خدا این گله را به من بدهید. پیامبر اکرم بیدرنگ آن را به او بخشیدند. او گله را نزد قوم خود برد و گفت ای مردم به محمد ایمان بیاورید. او آنقدر میبخشد که هیچ یتیم هیچ بیمی از فقر و تنگدستی ندارد. سیره‌نگاران نوشته‌اند که این واقعه نیز مربوط به همین موقع است و در حدیث نیز روایت شده است. به هر حال وقایع دیگری نیز هست که انشاءالله در آینده بیان خواهد شد. اکنون میخواهم ذکر برخی از مرحومان را بکنم و پس از نماز جمعه نماز جنازه نیز اقامه خواهم کرد. نخست ذکر مربوط به جناب فهیم الدین ناصر است که مبلغ جماعت در رومانی بودند. ایشان در روزهای اخیر در سن 52 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان به فضل خداوند متعال موسی بودند. نفوذ احمدیه در خاندان ایشان به وسیله پدر بزرگشان حضرت میرزا علم الدین صورت گرفت که به وسیله نامه سعادت بیعت با حضرت مسیح موعود علیه السلام را یافتند. در روستای لوتهیننگل نزدیک قادیان امام مسجد جناب نور محمد با حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کردند. ایشان پس از بازگشت به روستا اعلام کردند که امام مهدی علیه السلام ظهور کرده اند و صادق هستند. پس به ایشان ایمان بیاورید. پس از آن میرزا علم الدین نیز به وسیله نامه بیعت کردند. جناب فهیم الدین ناصر در ژوئن 1996 از جامعه احمدیه ربوه فارغ التحصیل شدند. سپس در پاکستان در مکانهای مختلف منصوب شدند و بعدها در تفسیر قرآن تخصص کردند. در سال 2006 به رومانی اعزام شدند و تا زمان وفات در همانجا توفیق خدمت یافتند. همسر ایشان خانم نصیر فهیم می نویسند ایشان شوهری نمونه بودند. بدون آنکه چیزی بگویم احساسات و عواطف مرا درک می کردند. پدری بسیار مهربان و دلسوز بودند. از ویژگی‌های برجسته زندگی ایشان ارتباط محکم با خداوند متعال، توکل، عبادت، دعا، صبر، شکیبایی، حکمت، بردباری، شوق و اشتیاق خدمت دین، احساس مسئولیت در انجام وظایف و تکمیل هر کار در وقت مقرر بود. ایشان محبت و اخلاص عمیقی نسبت به خلافت داشتند. پیش از هر کار شخصی یا جماعتی به خلیفه وقت می نوشتند و راهنمایی می گرفتند. همواره با نمونه عملی خود افراد جماعت و فرزندانشان را تربیت می کردند. شیوه توضیح و نصیحتشان بسیار نیکو بود. ادای نمازها به موقع، تهجد و نوافل عادت همیشگی
ایشان بود. حتی در شدت بیماری نیز به نماز توجه داشتند. اخیراً هنگامی که بیماری شدت یافت و به سرطان مبتلا شدند، سخن گفتن برایشان دشوار شد. با اشاره گفتند دفترچه بیاورید و نوشتند عبادت و دعا در پیشگاه خداوند در هر سختی و پریشانی باید به آستان او روی آورد. ایشان به همسر فرزندانشان نصیحت کردند که هر چه شود در خدا را ترک نکنید. همیشه توصیه می‌کردند که تنها از خدا بخواهید. با خداوند متعال رابطه زنده برقرار کنید. با او دوستی کنید. او هرگز شما را در سختی تنها نخواهد گذاشت. آقای مرحوم هیچگاه فرصت تبلیغ و معرفی جماعت را از دست نمی‌دادند. همیشه همراه خود بروشورها و جزوات معرفی جماعت را نگه می‌داشتند. وقتی نزد پزشکان بیمارستان می‌رفتند به آنان نیز تبلیغ می‌کردند و بسیار شکرگزاری می‌نمودند که موفق شدند حتی به پزشکان نیز تبلیغ کنند. همیشه لبخندی بر چهره داشتند و بسیار خوش برخورد بودند. به سبب طبیعت مهربانشان هر کس شیفته ایشان می‌شد. وقتی خبر وفاتشان رسید، همسایگان رومانیایی که در نزدیکی مرکز تبلیغی جماعت زندگی می‌کردند با گریه احساسات خود را ابراز کردند و اندوه فراوانی نشان دادند. در دوران بیماری نیز وظایف خود را همچنان انجام می‌دادند تا آنجا که 2 روز پیش از وفات با وجود ضعف شدید جسمانی، دشواری در تنفس و خوردن، باز هم مشغول نوشتن نامه‌های جماعتی و پاسخ به ایمیل‌های فوری بودند. حتی یک ایمیل فوری را نیز پاسخ دادند. آرزویشان این بود که جماعت در رومانی قوی شود و با در نظر گرفتن شرایط کشور همواره با حکمت و تدبیر در این راه کوشا بودند. به فرزندانشان میگفتند رفتار کردار شما باید چنان باشد که خود وسیله تبلیغ گردد. ایشان میخواستند ترجمه کامل قرآن کریم را به زبان رومانیایی انجام دهند. 1 تا 1.5 جزء را ترجمه کرده بودند، اما به سبب مشغله‌های دیگر ادامه کار ممکن نشد. همچنین در حال ترجمه کتب حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز بودند. افراد محلی رومانیایی از طبقات مختلف وقتی با ایشان دیدار می‌کردند می‌گفتند زبان ایشان بسیار فصیح و ادبی است، همانند زبان استادان دانشگاه. مردم محلی می‌گفتند ما هرگز ندیدیم یک غیر رومانیایی چنین زبان عالی و شیوایی سخن بگوید. مادرشان خانم صفیه بیگم میگویند پدر بزرگ و مادر بزرگ مادری مرحوم هر دو از صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. جناب مربی دارای اخلاق عالی بود و همه از آن یاد میکنند. خداوند او را به حسن رفتار، صبر و شوق خدمت دینی آراسته گردانده بود. بسیار فرزند فرمانبرداری بود. پدرش پیش از تولد او خوابی دید که کودکی را در آغوش دارد و بر پیشانی او ماه و ستاره این نقش بسته است. وقتی ما را بیشتر فهمیدیم که انشاءالله روزی خواهد درخشید. ایشان در سال 2006 به رومانی رفتند و نخستین مبلغ آن کشور بودند. زبان رومانیایی را آموختند و بسیار عالی فرا گرفتند و از همانجا مدرک دانشگاهی گرفتند. خدمات بزرگی برای جماعت انجام دادند. جماعت را در آنجا ثبت رسمی کردند و مرکز تبلیغ جماعت را تأسیس نمودند. هرگز آرام نمی نشستند مگر آنکه کار روزانه را کامل کرده باشند. برادرشان آقای رفیع الدین میگوید پس از پایان دبیرستان بدون اینکه کسی چیزی بگوید خودشان به جامعه احمدیه رفتند و پیمان وقف خود را بابت این وجه ایفا کردند. هرگز مرخصی نمی گرفتند جز یک بار که خواهر کوچکشان وفات یافت. پسرشان میرزا لبید میگوید وقتی وارد دانشکده پزشکی شدم با مشکلاتی روبرو شدم و نگران بودم که آیا میتوانم تحصیلاتم را به پایان برسانم یا نه. ایشان هر روز با من تماس می‌گرفتند و دلگرمی می‌دادند. به خواندن صلوات شریف، تهجد و دعا توصیه می‌کردند و به تلاش و کوشش تشویق می‌نمودند. پسر دیگرشان دانش می‌گوید هر کس با ایشان دیدار کرده بود وقتی خبر وفاتشان را شنید گریست و گفت او انسانی بسیار نیک و پرهیزگار بود، بسیار مهربان و شفیق بود. مبلغ لتونی می‌نویسد
مرحوم بسیار پرتلاش، خوش اخلاق و خوش مشرب بود. تواضع، فروتنی و سادگی ایشان همه را شیفته میکرد. در طبیعتشان گرمی خاصی بود و همیشه لبخند بر چهره داشتند. در رومانی برخی دانشجویان از کشورهای دیگر برای تحصیل اقامت داشتند. ایشان با آنان نیز با محبت شفقت رفتار می‌کردند. یکی از آنان، تصویر جاوید که دانشجوی پزشکی بود و اکنون پزشک شده است، میگوید برای تربیت روحانی دانشجویان جناب مربی ساعتها با قطار اتوبوس سفر می‌کردند تا به دانشگاه‌ها و کالج‌هایی بروند که دانشجویان احمدی در آنجا تحصیل می‌کردند. ایشان بسیار به صرفه‌جویی در هزینه‌های جماعت توجه داشتند، تا آنجا که حتی با جمع‌آوری کارتون‌ها و وسایل دیگر خودشان تریبون ساختند تا پول جماعت صرفه‌جویی شود. در شدت بیماری نیز تا آخرین لحظات با وجود سختی فراوان نمازها را به جا می‌آوردند. انسانی بسیار ساده و فروتن بودند. به فرزندانشان نیز شرافت و تواضع می‌آموختند. یکی از رومانیایی‌ها، آقای عظیم رومان شمس، میگوید امتحانات بسیار دشوار بود و شک داشتم که قبول شوم. جناب مربی به من دلداری می‌دادند و می‌گفتند نگران نباش، یک هفته پیش از امتحان نکاتی را به تو خواهم گفت که انشاءالله موفق خواهی شد، و همین گونه شد. آقای عدیل ادنیان، یکی از تازه احمدی‌های رومانی، میگوید وقتی ایشان را به بیمارستان بردم، روز بعد برای کار جماعتی از من کمک خواستند که نیازمند رفتن به شهری نزدیک بود. در راه در میان گفتگوها در لحظه احساسی به من گفتند اگر خدای نخواسته برایم اتفاقی بیفتد، دوست دارم همینجا دفن شوم تا یادگار بماند تا در اینجا زندگی کردم و تغییر مثبتی ایجاد نمودم. او می‌نویسد با وجود وخامت حال همیشه با لپتاپ کار می‌کردند و با نوشتن نامه تلاش می‌کردند که کار خود را ادامه دهند. همیشه بیشتر به دین خدا و دیگران می‌اندیشیدند تا به خود. تا آخرین نفس حتی یک لحظه به خود فکر نکردند. من دیدم که ایشان وقت و خواب خود را برای دیگران قربانی می‌کردند. همیشه شکرگزار بودند که فرصت خدمت به دیگران را یافتند. هرگز از دهانشان حتی کوچکترین سخن بدی درباره کسی نشنیدم. با گریه نه تنها برای خانواده خود بلکه برای جماعت رومانی و اعضای آن دعا می‌کردند. هرگز حتی یک روز مرخصی نگرفتند و هرگز نخواستند زیاد استراحت کنند، زیرا می‌گفتند وظیفه من است که با بهترین توان به جماعت خدمت کنم، حتی اگر لازم باشد خواب و سلامتیم را قربانی کنم. همیشه توکل کامل بر خداوند متعال داشتند و دیگران را نیز به دعا و اعتماد به یاری او تشویق می‌کردند. این تازه احمدی می‌نویسد برای من جناب مربی تنها یک مربی نبودند، بلکه همچون پدری مهربان بودند. ایشان برای من راهنمای روحانی فوق العاده و دوستی بسیار نزدیک و نیکو بودند. اینها صفاتی است که این تازه احمدی درباره جناب مربی بیان کرده است و همین نمونه و تربیت است که در تبلیغ و تربیت آسانی و نتیجه می آفریند. ایشان در سرزمین بیگانه برای دین قربانی شدند و از این جهت مقامشان همانند مقام شهید است. تا آخرین نفس عهد وفای خود را به خوبی ایفا کردند. من نیز همیشه دیدم که لبخند بر چهره داشتند. حضرت مصلح موعود رضی الله تعالی عنه درباره جناب مولوی عبیدالله که در ماریشوس در میدان عمل وفات یافتند فرمودند که چنین افرادی شهیدند و جماعت باید از آنان درس بگیرد. بی تردید فهیم ناصر مرحوم نیز چنین شخصیتی داشتند. این نمونه است که درسی است به ویژه برای واقفین زندگی. خداوند درجات مرحوم را بلند فرماید و به همسر، فرزندان و مادرشان صبر عطا کند. ذکر دوم مربوط به جناب عبدالعلیم فاروقی است. ایشان فرزند جناب عبدالرشید فاروقی از کانادا بودند. در روزهای اخیر وفات یافتند.
انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی بودند. وفاتشان چنین رخ داد که 3 فرد مسلح وارد خانه شدند. ایشان در اتاق خود خوابیده بودند. همسر و 3 فرزندشان در طبقه پایین بودند. پسرشان نیز در اتاق خود بود. دزدان همه تلفن‌ها را گرفتند. مرحوم با شنیدن صدا بیدار شدند. یکی از دزدان وارد اتاقشان شد. مرحوم خواست او را بترساند، اما او با چوب ضربه‌ای بر بینی و شانه مرحوم زد و گریخت. وقتی مرحوم به سوی اتاق پسرشان می‌رفتند، یکی از دزدان که کنار پله ایستاده بود 2 تیر به سوی ایشان شلیک کرد. یکی از گلوله‌ها نزدیک قلبشان اصابت کرد و از بدنشان عبور کرد. در همان لحظه وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان از نوادگان صحابه حضرت مسیح موعود علیه السلام حضرت مولوی قدرت الله السنوری و حضرت مولوی محمد حسین بودند. عضو فعال جماعت بودند. بسیار پایبند به نماز 5گانه و تهجد بودند. داعی الی الله پرشور بودند. در جماعت محلی خود به عنوان سکرتر تبلیغ خدمت بودند و در زمان وفات صدر جماعت محلی خود بودند. بازماندگان ایشان همسر، 1 پسر و 3 دختر هستند. آقای زکریا خان مبلغ مسئول که از بستگان ایشان است می‌نویسد ایشان فردی نیک‌طبع و نافع الناس بودند. همسرشان گفتند که نماز تهجد را بدون وقفه می‌خواندند. نمازهای 5گانه را با دقت ادا می‌کردند. داعی الی الله پرشور بودند. با وجود مشغله‌ها شب و روز در کارهای جماعت فعال بودند. در فداکاری مالی پیش قدم بودند. با خلافت رابطه‌ای عمیق و وفادارانه داشتند. همسرشان خانم مریم می‌نویسد ایشان شوهر خوبی بودند و من از ایشان بسیار آموختم. به تبلیغ علاقه فراوان و شوق شگفت‌انگیز داشتند. همیشه طرح‌های تازه تبلیغی می‌ریختند و می‌کوشیدند آنها را عملی کنند. رابطه عمیقی با خلافت داشتند. با همسایگان و اهل محل بسیار خوشرفتار بودند و همه شیفته ایشان بودند. خوشمشرب و مهربان بودند. در خانه همیشه نماز را به جماعت می‌خواندند و فرزندان را نیز به آن توصیه می‌کردند. دخترشان عزیز عظما می‌گوید از کوچکترین مسائل تا بزرگترین نیازها همیشه نگران ما بودند. روزها مشغول کار یا کار جماعت بودند، اما شب هنگام پیش از خواب به اتاق ما می آمدند و حال ما را می پرسیدند. روزتان چگونه گذشت؟ نماز خواندید یا نه؟ و درباره خودشان نیز می گفتند. با ما رابطه‌ای دوستانه داشتند. پسرشان عزیزم کظیم میگوید پدر برای ما الگو بودند. انشاءالله میکوشم در راه ایشان قدم بردارم. هر هفته روز 1 شنبه برای تبلیغ میرفتیم. هر جا فرصتی بود غرفه تبلیغی برپا میکردیم. ایشان مرا نیز به حفظ قرآن وامی داشتند. آقای شجر فاروقی که در اینجا هستند و برادرزادی ایشانند نیز نوشتند ایشان انسانی پاکدل، نیکسیرت و خوش اخلاق بودند. توفیق عمره یافتند و در آنجا نیز مردم گفتند که شوق و توجه ایشان در عبادت بسیار شایسته تحسین است. ایشان همواره نگران تربیت دخترانشان بودند. وقتی یکی از دخترانشان 15 ساله بود از من پرسیدند آیا باید برای او تلفن همراه بگیرم یا نه؟ و پس از دریافت راهنمایی مطابق آن عمل کردند. ایشان به همه چیز با دقت می‌نگریستند. در کنار اعانه‌های واجب در تحریزات مالی دیگر نیز با همت وسیع
پیش قدم بودند. حتی برای کمک به فقرا در پاکستان پول میفرستادند. مادرشان میگوید فرزندم فدایی جماعت و عاشق خلافت بود. در هر چیز حقیقت را مقدم می داشت. با کوچک و بزرگ با محبت رفتار می کرد. به تبلیغ علاقه فراوان داشت. هر یک شنبه برای تبلیغ می رفت. اهل تهجد بود و به دیگران کمک می کرد. آنقدر به نماز جماعت علاقه داشت که گاهی از کار خود تماس می گرفت و می گفت اگر نماز نخوانده اید صبر کنید، من می آیم تا با هم نماز بخوانیم. خداوند از ایشان درگذرد و با رحمت خیش با وی رفتار کند. به مادر همچنین همسر و فرزندانشان صبر عطا فرماید. فرزندانشان در مسیر نیکوی ایشان و در راه تحقق آرزوهایشان گام بردارند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.